آقا سلام، شایانم به چنل فیکس محمد 2 خیلی خوش اومدید. امروز میخوام نشون بدم چجوری کلید لامپ این باربیکیو رو عوض کنین. هر موقع ما کلیدش فشار میدیم از فیوز میپره. برای همین ما میخوام هم کلید چراغش رو عوض کنیم، همین که ترنسفرمرش رو عوض کنیم. بریم شروع کنیم. خب دیدین چقدر راحت بود دیگه، فیوز نپرید. من الان میخوام یه ویدیو دیگه درست کنم نشون بدم که این باربیکیو رو از پروپین گاز تبدیلش کنیم به نچرال گاز، یعنی به گاز شهری وصلش بکنیم. بعد یه سری پارت ها هستش، باید اونا رو حتما عوض شه، میتونید وصل کنیم به گاز شهری. حتما سابسکرایب کنید تا پارت بعدی از دست ندید. تا ویدیو بعدی، بدرود.